اسباب انشراح صدر 9 تاست. عواملی که سبب میشه دل انسان و دل بنده خدا و وجودش مبارک بشه، منشرح بشه، سینه‌اش آرام بگیره، اطمینان براش حاصل بشه. تکرار میکنم چون این مسائل خیلی مهمه تا تو حافظتون بمونه. اولین عامل و مهمترین چه بود؟ هدایت و توحید. ضدش هم بالاخره بزرگترین عامل برای اضطراب و ناامنی و پریشانی و تباهی و پراکندگی دل، یعنی ضلالت و گمراهی و شرک. دوم، نوری که خداوند پرت میکنه در دلی که صاحب اون دل به خداوند دل علاقمند به این نور نشان داده. هدایت طلبیدنی هست، نور خدا طلبیدنی هست. یک طرفش توفیق خداست و چیزی که توفیق رو جلب میکنه و جذب میکنه خود تو هستی. دل خوب به خدا نشون بده، دل علاقمند، دلی که خواستار این نور باشه که بر اون بتابه. از خدا بخواه که نور ایمان را بر دلت بتاباند و اگر دلت با نور ایمان درخشید دیگه تن به تاریکی در نمیدید، دیگه همیشه میدرخشید. دیگه اون بصیرتت خود به خود ایجاد میشه، چون انسان 4 تا چشم داره. 2 تا چشمیست که بصر بهش میگه عرب، و بصر اون چیزیست که محسوسات و مادیات رو میبینی و تو صورت آدمه. اما بصیرت اون 2 تا چشمیست که تو دل انسانه. وقتی باز میشه دیگه دنیای معنویات ماورای این مادیات و محسوسات دیگه اصلا وصل میشه به بالا. اون 2 تا دعا بکنید تا خدا بازش بکنه، تا اون چیزهایی که باید ببینید ببینید.